برنده تیم سوم الهزاره حاجی خان سنگرک تورنمنت تیم طالب حسین و بسیار بهترین بازیگرار داشتن. برنده دوم پوزیشن در مابین الهزاره حاجی خان سنگرک تورنمنت تیم زوارشاه برنده دوم است. تیم زاکر حسین برنده اولی الهزاره حاجی خان سنگرک تورنمنت 2022 بسیار بهترین بازیگرار هم داره و بسیار بهترین بازی هم کردن. زاکر او زاکر روش تا روشی دیگه طرف مان دالی دسپاس توی مبارک باشه طالب او خنده منده کنیم کم نوار کم سیز کنیم طالب